خیلی از والدین میپرسن که بهترین موقعیت برای فراگیری زبان دوم به کودک کیه؟ یعنی اگر که ما زود شروع کنیم آیا ممکنه که آموزش زبان دوم تو سن پایین باعث گیجی بچه بشه؟ یا نه بالعکس حتی میتونه باعث افزایش و تقویت رشد مغزی اون هم بشه؟ و اینجا قراره که با همدیگه گام به گام بررسی کنیم که بهترین موقعیت و زمان و نحوه آموزش زبان دوم به کودک چطور هستش. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز به جمع دوستان ما نپیوستین ازتون دعوت میکنم دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. تحقیقات و آمار نشون میده که سن 3 تا 7 سالگی طلایی ترین دوره آموزش زبان دوم به کودک. چون که توی این سن ذهن کودک به شدت انعطاف پذیره و میتونه زبان دوم رو هم مثل زبان مادری بدون استرس یاد بگیره. پس بهترین سن کی شد بازه 3 تا 7 سالگی. حالا اگر بچه شما از سن 7 سالگی عبور کرده، خبر خوبش اینه که حتی تا زیر سن 12 سالگی هم آموزش زبان خیلی سریعتر و راحتتر برای بچه ها اتفاق میفته. یعنی هر چی سن آموزش زبان پایین تر باشه، فراگیری اونها بهتره. فراگیری بهتر یعنی چی؟ یعنی لهجه طبیعی تر و تلفظ صحیح و درست‌تر. حالا یه عده ممکنه بگن که نه، ما شنیدیم که گفتن که آموزش زبان بچه باید بعد از این باشه که مثلا خودش خوندن نوشتن فارسی رو یاد میگیره، بعد از کلاس اول یا بعد از کلاس سوم. من یه نکته توی پرانتز بگم که این قضیه برای همیشه براتون حل بشه. وقتی که ما میگیم آموزش زبان دوم شامل 4 تا مهارته: listening، speaking، writing و reading. یعنی فرقی نمیکنه که زبان دومی که شما انتخاب کردید برای آموزش فرزندتون انگلیسی باشه، فرانسه باشه، مکزیکی باشه یا حتی چینی باشه، فرقی نمیکنه. هر زبانی که شما به عنوان زبان دوم برای فرزند دلبندتون انتخاب کردین این 4 تا مهارت رو داره: listening شنیدن، speaking صحبت کردن، reading به معنای خوندن و writing به معنای نوشتن. منظور ما از آموزش زبان به کودک در سن 3 تا 7 سالگی فقط آموزش بخش listening و speakingه. یعنی وقتی که ما میگیم طلایی ترین سن برای کودک بازه 3 تا 7 ساله، هیچکس توقع نداره که تو بازه 3 تا 7 سالگی قبل از مدرسه بچه‌ها بخوان بنویسن یا بخوان بخونن. مثل زبان مادری خودمون، مگه ما زمانی که بچه میخواد تازه حرف زدن رو با زبان اصلی مادرش یاد بگیره همون اول میریم سراغ خوندن و نوشتن؟ نه، ما باهاش صحبت میکنیم، از طریق لیسنینگ شنیدن صدای ما رو میشنوه و بعد خودش شروع میکنه به صحبت کردن. پس آموزش زبانی که سن طلایی اون بین 3 تا 7 سالگیه و هیچ گونه خللی به رشد ذهنی بچه وارد نمیکنه و واسه گیجی اون نمیشه، فقط این مبحث مهم صحبت کردن و شنیدن. یعنی طلایی ترین دوره‌ای هستش که بچه‌ها میتونن تلفظ نیتیو رو با بالاترین سطح خودش یاد بگیرن. و اگر شما در این بازه 3 تا 7 سال، یعنی زیر 7 سال حالا تقریبا، به یه مؤسسه رجوع کردین که گفتن که نه خب خیلی خوبه، مثلا از الان حتی میتونید بهش نوشتن حروف رو هم یاد بدید، این واقعا اشتباهه. چون بچه‌ها زیر 7 سالگی که برن مدرسه اصلا مهارت‌های دست‌ورزی رو هنوز کار نکردن. در کلاس اوله که واقعا معلمی کلاس اول با بچه دست‌ورزی کار میکنه، بهش نحوه یاد گرفتن و دست گرفتن قلم رو میده و خب باید که واقعا بتونه اول خوندن نوشتن فارسی رو یاد بگیره تا بعد بره سراغ زبان دوم. چون اگر غیر از این باشه بچه ها دچار یه سری مشکلاتی میشن، مثلا برعکس نوشتن حروف یا مثلا اشتباه کردن بین فارسی و زبان دومه. یعنی ممکنه بچه شما یه کلمه رو فارسی بنویسه، کلمه بعدی رو انگلیسی، یا حتی حروف رو برعکس بنویسه که خیلی توی بچه ها شایع هستش. پس آموزش زبان 3 تا 7 سالگی بهترین سنش که معرفی میکنیم به خاطر اون مهارت های شنیداری و گفتاری هستش. حالا بریم سراغ این قضیه که بهترین روش برای آموزش زبان به بچه‌های بازه سنی 3 تا 7 سال چی میتونه باشه؟ تو اولین گام باید از غرق سازی محیط استفاده کنیم. غرق سازی محیط یعنی چی؟ یعنی پخش کارتون و موزیک کودکانه برای کودکمون.
شما دیگه الان توی دوره زندگی میکنید که هر زبانی رو که به عنوان زبان دوم برای بچه‌تون انتخاب کرده باشید، کارتون‌های مهم دنیا، کارتون‌های معروف دنیا، انیمیشن‌های زنده دنیا الان به تمام زبان‌ها ترجمه شدن. فقط کافیه که شما مثلا انتخاب کنید کارتون مد نظر خودتون رو میخواید به چه زبانی ببینید و بعد در اینترنت، یوتیوب و انواع سایت ها میتونید واقعا اون کارتون رو به زبان مورد نظر خودتون پیدا کنید. حتی الان که دیگه هوش مصنوعی اومده و خیلی راحت شما حتی میتونید اپلیکیشنش رو تهیه کنید و هر کارتونی رو که مد نظر خودتون هست انتخاب کنید و بعد انتخاب کنید که به چه زبانی برای شما پخش میشه و با اون زبان دانلود کنید. یا مثلا به مؤسسه رجوع کنید که مثلا بگید من میخوام زبان چینی اصلا بچه‌م یاد بگیره یا زبان فرانسه میخوام یاد بگیره، انیمیشن ها رو به زبان فرانسه یا زبان چینی به شما میدم. پس اینکه مشکل این که چجوری کارتون رو به اون زبانی که میخوایم مثلا به بچه آموزش بدیم پیدا کنیم که حله. یعنی اینطوری نیستش که فقط کارتون ها به زبان انگلیسی تو بازار وجود داشته باشن. دست ما در مورد زبان انگلیسی خیلی گسترده تره، ولی هر کسی بنا به صلاح دید خودش و خانواده‌اش و آینده‌ای که مد نظر داره میخواد به یک کشور خاصی با یه زبان خاصی مهاجرت بکنه. پس کارتون‌ها به تمام زبان‌های زنده دنیا وجود دارن یا دانلود شده، میتونید دانلودشون بکنید یا میتونید از AI استفاده کنید، هوش مصنوعی، و به هر زبانی که میخواید در دسترس داشته باشید. در مورد موزیک هم همینطور هستش. پس اولین کاری که شما میتونید برای کودکتون انجام بدید، حتی اگر خودتون هیچ تسلط خاصی روی این زبان دومه ندارید ولی مد نظرتونه که فرزندتون الان که سنش کمتره شروع کنه تا بعد در بزرگسالی به مشکل شما بر نخوره که هنوز درگیر آموزش زبان هستید، این یکی از غرق سازی محیط استفاده کنید. و اینم تو پرانتز بهتون بگم، وقتی که من میگم پخش کارتون و آهنگ کودکانه برای کودک، یعنی شما باید این رو سرلوحه زندگی خودتون قرار بدید. آخه بعضیا میان میگن من کارتون خریدم برای بچه‌م، میذارم نگاه نمیکنه اصلا. یا مثلا یه ساعته براش موزیک میذارم ولی خب تاثیر خاصی روش نداشته. منظور از پخش کارتون این نیستش که شما بچه رو 24 ساعته بنشون جلوی تلویزیون و مجبورش کنید که فقط مستقیم به تلویزیون زل بزنه. وقتی که کارتون در خونه همیشه در حال پخش باشه، حداقل روزی چند ساعت تلویزیون شما روشن باشه، بچه بازی میکنه، میره میاد، نقاشی میکشه، هر کاری که میکنه یک نگاهی به تلویزیون میکنه. بچه‌ها اصلا مثل بزرگسالان نیستن که لازم باشه برای تمرکز کردن روی یه چیزی مستقیم بشینن و بهش زل بزنن. یعنی هیچ وقت نباید توانایی خودتون رو به عنوان یک بزرگسال با توانایی یک کودک مقایسه کنید. همین که گذری رد بشه، نگاهش به صفحه تلویزیون بیفته، گوشش مدام در حال شنیدن باشه، این بهش کمک میکنه برای فراگیری زبان. یا مثلا من یه سری دوستان هستن بهشون میگم که برای بچه‌تون آهنگ بچگانه بذارین، موزیک هایی که برای زبان دوم انتخاب میکنید رو بذارید دائم در حال پخش باشه توی ماشینتون، توی خونه. ولی اینطوری انتخاب میکنن که مثلا میگن خب پدر و مادر یه تایمی رو که میخوان اخبار ببینن پای تلویزیون به زبان فارسی خودشون، و سریال های مورد علاقه شون رو میخوان ببینن به زبان فارسی، بعد یه تایمای همیشه تلویزیون رو شبکه کارتون بچگانه است، بچه من این کارتون رو دوست داره دیگه، حالا از کجا پیدا کنن دوست داره فارسیشو ببینه. یا توی ماشین که میشینن آهنگ معین و محسی و هایده و این خواننده‌های جدید که من زیاد اسمشون هم نمیدونم گوش میکنن و بعد توقع دارن که بگن خب حالا ما موزیک رو خریدیم، یه تایمی براش گذاشتیم ولی گوش نکرد. وقتی که میگیم غرق سازی محیط، شما دیگه باید پا روی علایق خودتون بذارید. یعنی توی ماشینتون آهنگ‌های زبان دوم کودکانه رو بریزید که هر موقع استارت ماشین رو میزنید، سفر میرید، خیابون میرید، این آهنگا مدام پخش بشه، مدام بچه گوشش درگیر باشه. یا مثلا توی تلویزیون حالا یه تایم خاصی مثلا مخصوص اخبار یه سریال شماست، اشکالی نداره، نمیشه بگی اینو حذفش کن، ولی اینکه دیگه برای کودکتون اجازه بدید کارتون‌هایی به زبان فارسی پخش بشه و بعد یه تایمی فقط کارتون انگلیسی یا کارتون اون زبان دومه رو منظورم ببینه، خب این جوابگو نیستش واقعا. بچه‌ای که گوشش عادت کنه به شنیدن انیمیشن فارسی، دیگه هرگز نمیتونه خودش رو عادت بده به شنیدن یک کارتونی به زبان غیر فارسی. یعنی اون مدام دلش میخواد بفهمه کارتونه داره چی میگه. این تجربه شخصی منه. من دوستانی داشتم که واقعا بهشون پیشنهاد دادم، گفتم برای آموزش زبان دوم فرزندتون این کار رو بکنید. بارها شده مثلا منزل خود من اومدن یا من رفتم خونهشون و بعد مدام مثلا بچه‌شون اصرار میکرده مامان اون کارتون فارسی رو بذار، من میخوام بفهمم چی میگه، یا اینکه من زبونش رو نمیفهمم. این یعنی بچه بارها در معرض کارتون فارسی قرار گرفته و این بزرگترین ضربه رو میزنه. پس اگر میخواید شادی کنید، میخواید مراسمی جشنی برگزار کنید با بچه‌تون، بزنید برقصید، اصلا دو نفری مادر فرزندی، اینا رو باید از همون موزیک زبان دومه استفاده کنید دیگه، نه که همه چیز فارسی باشه. فقط یه تایم خاصی بذارید که بگید بچه من کارتون و موزیک گرفتم ولی خب یاد نگرفت.
تو گام دوم بازی و سرگرمی به زبان دومه، تهیه فلش کارت، بازی‌های آموزشی، یه سری کارهایی که واقعا همه اونها رو بتونید به زبان دوم انجام بدید. حالا اگر که خودتون تسلط دارید که خیلی بهتره، حتی در حد جملات کوتاه و ساده با فرزندتون کار کنید اگر تسلط دارید. اگر ندارید بهتون پیشنهاد نمیکنم خودتون با فرزندتون صحبت کنید، چون که شاید شما یه جمله رو بگید که از نظر دستور گرامری پیش و پس باشه و خودتون متوجهش بشید، اما بچه‌ها که دیگه اینو متوجه نمیشن غلطه. اون چیزی رو که واقعا میشنون یاد میگیرن، مثل فارسی صحبت کردن. بچه‌ها اولی که شروع میکنن به صحبت کردن این سری کلمات رو پس و پیش میگن، جملات رو از نظر دستوری درست نمیگن، بعد ما کامل مسلط هستیم براشون توضیح میدیم که باید چی کار کنن. اما دیگه توی زبان دوم اگه خودمون این تسلط رو نداشته باشیم و شروع کنیم بگیم حالا شکسته بسته صحبت کنم، بچه ما هم همون شکسته بسته رو یاد میگیره که فرقش رو نمیفهم. تو گام سوم بردن بچه‌تون به کلاس زبانه و بهترین پیشنهادی که بهتون میکنم اینه که سعی کنید تا جایی که میتونید اصلا معلم خصوصی یا کلاس خصوصی برای زبان یاد گرفتن بچه‌تون انجام ندین. یعنی بچه رو به کلاس‌های عمومی بفرستین. چرا میگم به کلاس عمومی بفرستین تاثیرش خیلی بیشتره؟ به خاطر اینکه بچه‌ها یاد میگیرن در ارتباط با همدیگه تعامل برقرار کنن، در ارتباط با همدیگه صحبت کنن، همدیگه رو بشنون. وقتی که شما فقط بچه رو در معرض یک فرد خاص قرار میدید، یک معلم خاص یا یک نفر خاصی که فقط با اون در ارتباطه، شاید بچه شما زبان رو یاد بگیره، خیلی هم نیتیو یاد بگیره از اون مثلا معلمی که واسش انتخاب کردید، ولی یه مشکل بزرگ به وجود میاد و اون هم عدم اعتماد به نفسه. یعنی من اینو بارها به عینه دیدم، بچه‌هایی که واقعا زبان بلد بودن ولی اعتماد به نفس صحبت کردن در جمع رو نداشتن، اعتماد به نفس صحبت کردن در محیط رو نداشتن، چون فکر می‌کردن فقط با یک فرد خاص در ارتباط باشن که مرتب اگه یه چیزی رو هم اشتباه گفتن براشون اصلاح کنه. ولی بچه‌ای که در جمع، مثل کلاس شنا دقیقاً، شما اگه بچه‌تون رو به کلاس عمومی شنا بفرستین خیلی زودتر از کلاس خصوصی یاد میگیره، چون با نگاه کردن دست و پا زدن بقیه بچه‌ها رو میبینه و خیلی راحت‌تر اونها رو دنبال میکنه. کلا یه سیستمی تو بچه‌ها وجود داره که از همدیگه، از همسن و سالای خودشون بهتر چیزی یاد میگیرن تا از یک فرد بزرگسال. پس قویاً بهتون توصیه میکنم اگر مد نظر دارید که فرزندتون رو به کلاس زبان بفرستید، دنبال معلم خصوصی نچرخید. در کلاس‌های عمومی شاید یکم زمان طولانی تر بشه ولی ماندگاری اون خیلی بهتره، اعتماد به نفس بچه تقویت میشه، بچه میشه که در آینده در جمع توانایی حرف زدن رو داره، چون بارها دیده که یه چیزی اشتباه گفته شده ولی بعد همه مثلا گفتن و اصلاح شده، ولی وقتی فقط با یه نفر در ارتباط قرار میگیرید که اصلا جرأتمندی پیدا نمیکنه که بخواد جلوی بقیه صحبت کنه. و در گام چهارم استمرار و مداومته، یعنی بدون فشار عصبی، بدون استرس، بدون که یک بازه زمانی خاصی برای بچه تعیین کنید، چون که مثل تزریق کردن یه دارو که نیستش که شما تزریق کنید سر 6 ماه توقع داشته باشید جواب بده. اگه بچه‌تون رو به کلاس زبان میبرید باید در کنارش کارتون و موزیک براش پخش کنید، استمرار داشته باشید، فلش کارت باهاش کار کنید و بهش زمان بدین. بچهای 3 تا 7 سال، واقعا 3 سال شاید حداقل طول بکشه، 2 سال طول بکشه تا نیتیو بشن، انقدر در محیط قرار بگیرن، کارتون ببینن، صحبت بکنن توی جمع تا بتونن بالاخره راه بیفتن. اینو بهتون بگم بابت اون پدر مادرایی که من بارها دیدم، حتی دختر خودم که میبردم کلاس، واقعا پدر مادرایی میدیدم که میومدن و با مسئول آموزش اونجا صحبت میکردن، میگفتن ما اصلا هیچ بازخوردی از بچه‌مون نمیبینیم، اینجا دارین چیکار میکنین؟ اونجا کار خودشونو میکنن، اون کاری که باید بکنن. باید رجوع کنین به خودتون، ببینید شما دارید توی خونه چیکار میکنید، شما دیگه چه جوری بستر رو فراهم کردید. با فشار آوردن و استرس وارد کردن که فلانی رفت 4 تا کلمه حرف میزنه، هی بچه‌تون هر جا قرار گرفت بگید که فلان چیز به معنیش یعنی چی، فلان قضیه یعنی چی. این یکی از اشتباه ترین کارهایی هستش که بچه شما توی جمع که قرار میگیره به زور بهش بگید که مثلا این به چه، مثلا این کلمه مثلا آب به زبانی که داری میری یعنی چی مامان، یا فلان چیز به چه معنیه. بچه اصلا در استرس قرار میگیره که اگه یادش بره الان جلوی جمع خجالت زده میشه. بهتون توصیه میکنم هیچ وقت این روش‌های اشتباه قدیمی‌ها رو دیگه تکرار نکنید. این روش‌ها منسوخ شده که از بچه کلمه به کلمه بپرسید فلان چیز یعنی چی، فلان چیز یعنی چی. آموزش زبان یعنی گفتار صریح، یعنی که بتونه فرزند شما جمله‌ای رو بیان کنه. اینکه فقط لغت یاد بگیره میشه همون جریان ملا لغتی‌های قدیم که کلمه به کلمه فقط بودن. پس اینکه 4 تا کلمه فقط یاد داشته باشه بچه شما ملاک زبان بلد بودنش نیستش. امیدوارم که تونسته باشم حق مطلب رو راجع به چیزی که می‌خواستم بهتون میگم تو این ویدیو براتون ادا کرده باشم.